نهایتا این عزیزان تو این روستا گفتن ما فقط یک کمیته دیگه میخوام، اونم کمیته بانوان که تو خونه ها. اونا گروه فشارن. تو مجمع خیرین مدرسه ساز یکی از دوستان تعریف میکرد از یک تهرانی، تاجر تهرانی که از همسرش تشکر کرده بود. علت تشکرش چیه؟ تو سران پیری میلیونر بودن ها. تو سران پیری میگه یه شب با هم نشسته بودیم، بچه ها همه دکتر و مهندس و تاجر و سرمایه‌دار و ازدواج کردن، خودشون صاحب سرمایه، نیاز به پول منم ندارن. میگه یه شب پیرمرد و پیرزن با هم نشسته بودیم، دو نفری، آخر عمری. این پیرزن با محبت من و خیرخواه و دلسوز من به من گفت مرد بیا آخر عمری یه خیری بکن، یه خیر ماندگار که به درد آخرتمون بخوره. گفتم زن چه کار بکنم؟ میگه در گوشم گفت بیا یک بیمارستان سرطانی بزن. هزینه‌اش چقدره؟ 3 میلیارد تومان. میگه شب اول قانع نشدم، شب دوم قانع نشدم، اونقدر این پیرزن در گوشم گفت، التماسم کرد، گفت بچه‌ها که همه آقا شدن و سرمایه‌دار خودشون زندگی دارن میکنن، نیاز به سرمایه ما ندارن. بیا این کار رو انجام بده دم مرگی. تو میراث من یه نکته بگم، اگر زن بچه داشته باشه از مردش یا مرد از زنش، سهم زن میشه 1/8. اگه بچه نداشته باشه 1/4. اینو بدونید که پیرزن میتونه پیرمردش رو زودتر بکشه. کافیه که چیزی بره تو غذا. 1/8 مالش مال پیرزنه. اونم آخر عمری شاید پیرمرد سکته بکنه بمیره 1/8 مالش باشه، ولی میدونه که این 1/8 هم به جیب بزنه به خوردش نمیره، آخر عمریش کار میکنه. شوهرشو قانع میکنه که چه یک بیمارستان 3 میلیاردی درست بکنه که به درد آخرتشون باشه و یک صدقه جاری باشه. این پیرمرد درباره همسرش مینویسه، میگه من با چه زبانی نمیدونم از این همسرم که چنین هدیه‌ای در آخر عمر من داد. منی که قانع نمیشدم آخر منو راضی کرد که 3 میلیارد یک بیمارستان سرطانی بزنم. واقعا باید تشکر ازش بکنم. خداوند چنین هدیه‌ای و رحمتی به من داده. همسر خوب یعنی این. اگر یک کمیته بانوان تشکیل بشه که مرداشون رو تشویق بکنن به کار خیر، مرداشون رو تشویق بکنن به کارهای خوب، مرداشون رو تشویق بکنن به همکاری بر بر و تقوا، تعاون. ما تو مسجد بعضی موقع نیاز داریم که پیرمردا از ما حمایت بکنن. مکتب خانه تو روستا نیست، آوردن مکتب خانه تو مسجد. حالا 4 تا پدری که کم حوصله هستن صف جلو نشستن، اگه بچه یه سر صدایی داد عصبانی میشه، یالا بره بیرون، بچه مسجد رو کثیف کردید، کلر رو خراب میکنید، موکت رو خراب میکنید. میدونید معنی این چیه؟ کلر خراب میکنید، موکت خراب میکنید، یعنی برو معتاد بشو، قرآن یاد نگیر. ارزش یک کلر 300,000 تومانی بیشتره، یا اون بره معتاد بشه از مسجد بیرونش بکنید. اون فکر میکنه کار خوبی میکنه، در صورتی که رسول الله صلی الله علیه و آله تو منبر پیش نماز بود، حسن و حسین رو کولش سوار میشدن تو نماز، میرفت به سجده، حسن و حسین رو کولش بودن. آخ نمیگفت. اگه بچه های خردسال بیان تو مسجد فضولی بکنن ما باید خوشحال بشیم، وگرنه همینا وقتی بزرگ شدن رو دیوار مردم میرن. اون واقع چی کار میکنی؟ دیگه با چه پولی جمع جورشون میکنید؟ حالا بیا برات یک اتاق کولری درست میکنم، 2 تا کولر هم میذارم، تمام شد رفت دیگه. من یه خاطره بگم، یه خاطره خیلی شیرین. تو مسجد حاج یوسف سورو 17 سال پیش که من آمدم، 16 سال پیش تقریبا، مکتب خانه تو همین مسجد بود. 2 تا پیرمرد داشتیم، شما میشناسیدشون، یکی یحیی بابو بهش میگفتن، به رحمت خدا رفت حاجی. یکی یحیی بابو گوشش هم خیلی سنگین بود، و یکی فکر میکنم علی رستگار. علی رستگار یا سالم؟ علی رستگار. اینم فوت کرده. بچه ها آمدن تو مسجد، ما یه 5 دقیقه بیرون میرفتیم، یه زنگ تفریح بود، دور ستون میدویدن، اینا نشسته بودن. اینا ساعت 10 تو مسجد بودن برای نماز ظهر. حوصله‌شون سر میرفت، هر دو تا هم گوششون سنگین و پیر. یکی اون ستون مینشست، یکی این ستون. آقا یه روز بلند شد، اینجا مسجده مامانته، اینجا مسجده.
بله مسجد پدر جان. نه تابلوش عوض کنه بریزی پارک. دو کودکستانن پارکن شولان ندوین فلان نکرن مسجد چی کردی؟ اگر ناتونی بنویسید کودکستان تا ما برای مسجد دیگه. نه بابا جان اینجا مسجده، شما در قرآن یاد بگیرن. خوب که دل خو خالی که ما جلسه موقع بود همین بچه ها موقع چی باید بکنیم؟ این اکنون برای در دو کودکستانن اینجا پارکن فضولی نکنید شما. من گالا ایشو صبح دوباره تان داخل مسجد. شما هر 30-40 نفر 50 نفر تا هاندن بره با طرفشون سلام واسه بکنید، دستشون ببوسی. یه راهی دیگه. نه چراغ فانوس، حالا چون برکوندی چراغ فانوس دیگه حال دیگه با در نخورد، خورد بکن برید دور. چون برکوندی نه چراغ فانوس یا زمونی حالا مثل مهتابیه با کاجش همون شیشش تمیز بکنی یه وقتی برقرد. چراغ فانوسه. دعای خیر هم پیرمرد لازمه. آقا 10 نفر بیشتر طاقت نکرد پیرمرد. یعنی نفر دهم دیدم که دیگه اشکش سرازیر شد، نفسش تون. بعد که همه سلام کردن من خودم هم تماشا میکردم، رفتم طرفش، بعد دستش گرفتم. همین یحیی بابو خدا رحمتش بکنه با صدای بلند، چون گوش خودش سنگین بود فکر میکرد گوش منم سنگینه. شیخ صداشو بلند بود فکر میکرد گوش من سنگینه، خودش نمیشنوید نه؟ گفتم بله پدرم. گویا خبری تو آسمان بوده امروز، یه خبری تو آسمان شده. تو وحیت برای نازل نبود، خبری تو آسمان نه. تو چطور خبر ما نبود؟ میگه نه حتما یه خبری تو آسمان بودی. من گفتم چی بودی بابا؟ چی بودی که تو نگه یه خبری تو آسمان بودی؟ میگه امروز این تنبلکان کوچیکونا و من سلام شو که امروز بچه‌های کوچک به من سلام کردن. یعنی انتظار سلام نداشته، پسرش به سلام نمیکنه.